تبریک میگم. خوشبخت بشین. ممنون. حاله تو به امو تبریک نمیگی؟ حمزه بگه یا من بگم، هر دوتاش یکی. خیلی ممنونم ازت. خیلی تبریک میگم. به شما هم تبریک میگم. شما قبلا دختری بهتر از سمین نمیتونستین پیدا کنین. آره درست میگین خانم حمزه. منظورت از قبلا چیه؟ نه منظوری ندارم. آدم‌ها توی زندگیشون با خیلی ملاقات میکنن، اما تا اینجا فقط آدمای خاص میرسن. این حرفتونم کاملا درسته. گوش کن عزیزم، بیا اینجا.